توی این ویدیو در کنار گشتنیمون توی شهر شیراز و دیدن خیابونا، مغازه‌ها و چیزهای قدیمی شهر میخوایم بررسی بکنیم که چرا اقتصاد ایران اینقدر خراب شده و از کجا شروع شده و علتش چیه، که اقتصاد ایران شکوفایی زیادی داشته و چرا کم کم روند تورمی زیادی شروع شد و به اینجا رسید که دلار به این قیمت برسه. ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه میشید. درود به همگی، امیدوارم حالتون خوب و عالی باشه هر جای دنیا که هستید. امیدوارم خوب خوش سلامت باشید. خوش اومدید به شهر شیراز، خیابان زند. تقریبا یکی دو روز مونده به دور دوم انتخابات که هدفم اینه که بیایم توی شیراز بگردیم و یه قیمت دلار ببینیم چنده، این هم ثبت بشه توی کانال که تقریبا اواسط تیر ماه 1403 دلار چنده، اوضاع احوال چجوریه و در ادامه هم میخوام اینو بررسی کنیم که چرا اواسط دهه 40 تا اوایل دهه 50 ایران رشد اقتصادی خوبی داشته. اینو آمار میگه. چرا آمار میگه؟ مثلا کیا دستن در کار بودن، مسئولان اقتصادی کیا بودن، از کجا اومدن، اینا هم بررسی میکنیم. بی ربط نیست به الان، حال روز الان که دلار چنده حدوداً 60 تومن. خیلی ممنون. دلارم حدود 60 تومنه و خیلی ممنون. متشکرم. دلار حدود 60,000 تومان خرید و فروش میشه، تا 61.2 هم رفت، حالا یه خورده اومده پایین تر، ولی هر چقدر بریم بالا و پایین 5 تومن 10 تومن باز یکی از بی‌ارزش ترین پولای جهان الان داریم. خیابون سعدی هست اینجا. قبلا قدیمی ها یادشون خیابون چراغ برق هم میگفتن. یه ویدیو ساختم در مورد همین چراغ برق و اون جایی که بوده آخر این خیابون. تو 2 تا ویدیو هست که هم گشتیم هم یه صحبتی کردیم با قدیمی ها. آخر ویدیو بهتون پیشنهاد میشه اونم ببینید. پاساژه قدیمی هست. ساعت تقریبا 5:30 عصره و هوام 35-40 درجه هم. یعنی من هر موقع بیام بیرون کمتر از 30 دیگه نیست. حالا چه 9 صبح باشه، 8 صبح باشه، چه 6 بعد از اون. اینجا چه خبر؟ همش منتقل شده. میخوان اینجا رو بازسازی کنن که مغازه ها رو بستن. سینما حافظ. سینما حافظ هم شده پارکینگ. ردش اینجا است، سینما حافظ.
از اینجا میخوایم پیاده روی کنیم تا خیابون فرما که بعد شد فرمانیه و حالا هجرت بهش میگن. در مورد فرما که یکی از شاهزاده و ملاکان اواخر دور قاجارم بود، یه ویدیو تهیه میکنیم جداگونه کل خیابون رو میگردیم، در مورد این شخص هم صحبت میکنیم که در دوره پهلوی اولم چه داستانهایی داشتن با رضا شاه. اونم شنیدنیه. کتاب سرای زن، نوشته علمی، دانشگاهی، هنری، ادبی، کمک درسی، تاریخی و مذهبی. دونه به دونه یا گله به گله این مغازه‌ها پاساژها یه داستانی پشتش هست. کتابخانه شفیعی که الان اثری ازش نیست، فقط تابلوش مونده. کتابا خود آقای شفیعی، حالا حتما اسمشون شفیعی بودی که گذاشتن، کسی اطلاع داره حتما بگه. از کسی پوشیده نیست که یکی از شکوفاترین دوران اقتصاد ایران زمین در اواسط دهه 40 تا اوایل دهه 50 بوده. از نظر دکتر علی میرزاخانی، عضو هیئت علمیه دانشگاه تهران، یکی از اصلی ترین عوامل رشد اقتصادی آن دور قرار گرفتن متخصصان اقتصاد و دانش آموختان علم اقتصاد در دهه 40 بود و این امر باعث شد هماهنگی تیم اقتصاد توی کشور دیده بشه. کاهش تورم با پایین‌تر از میانگین جهانی و افزایش رشد اقتصادی به بالای 6% گواه این موضوعه. بسیاری از شرکت‌های معروف و بزرگ در این زمان متولد شدن. توی چه زمانی داریم صحبت می‌کنیم؟ دهه 40. شرکت‌های بزرگی همچون ایران ناسیونال، آزمایش، ارج و ماشینسازی تبریز در آن سالها نمیتوان تصادفی شکل گرفته باشند. از اواخر دهه 40 و اوایل دهه 50 تورم کم کم شروع به افزایش پیدا میکنه. حتی به بالاتر از 5% هم میرسه. این رشد تورم ادامه پیدا میکنه تا اینکه در سال 1156 به میزان 25% هم میرسه. حالا میخوایم بررسی بکنیم از اون رشد اقتصادی و تورم پایین 5% دهه 40 به کجا رسیدیم که تورم رسید به 25%، اونم سال 56. دهه 40 رو میتوان دهه سیاستگذاری علی نقی عالیخانی که وزیر اقتصاد 1341 تا 1348 بود نامگذاری کنیم. همچنین هماهنگی ایشون با محمد علی صفی اصفیا که مدیر سازمان برنامه بودجه 1341 تا 48 بود به این هماهنگی و سیاستگذاری کمک میکنه. بهمن 1341 ایران دچار رکود اقتصادی شدیدی میشه و وزارت بازرگانی و وزارت صنایع با ناتوانی در برنامه ریزی برای رفع مشکل بین خود دچار اختلافات جدی در زمینه حمایت از صنایع یا بازرگانی میشوند. به همین دلیل با تصمیم مشترک محمد رضا پهلوی و نخست وزیر وقتش یعنی اسدالله علم این دو وزارتخونه ادغام میشن. در زمستان 1341 علی نقی عالیخانی که مدرک دکترای اقتصاد از فرانسه داشته و فقط 35 سالش بوده میاد و وزارت اقتصاد رو پایه‌ریزی میکنه. اسدالله علم به عالیخانی میگه که میخوایم وزارت بازرگانی و صنعت و معدن رو با یکدیگه ادغام کنیم، به نظرت اسمش چی بذاریم؟ و به پیشنهاد عالیخانی اسم وزارت اقتصاد به میون میاد. 2 سال بعد از این موضوع محمد مهدی سمیعی سمت رئیس کلیه بانک مرکزی رو به عهده میگیره. امیر عباس هویدا هم که توی سال 1341 وزیر دارایی بوده به مقام نخست وزیری میرسه. عالیخانی که اون موقع وزیر اقتصاد بود به کار علمی و کارشناسانه اعتقاد شدیدی داشت. او اهل چشم گفتن بدون چون و چرا به مقام بالاتری نبود. تیم عالیخانی
که از اوایل دهه 40 کارشون رو با هماهنگی هم شروع کردن، به صورت خیلی حرفه‌ای کارشون رو پیش می‌گرفتن. رضا نیازمند که معاون صنعتی عالیخانی بود تعریف میکنه که عالیخانی و 4 معاونش عهد کردند که هرگز به بیراهه نروند و تحت فشارهای سیاسی قرار نگیرند و تصمیم خودشون رو بر اساس اعتقاداتی که دارند بگیرند و به حواشی و حرفهای دیگران و بالادستی ها هم توجه نکنند. بازم میگم نتیجه این امر شد تورم زیر 5% و رشد اقتصادی بالای 6%. سال 46 و 47 کمی دخالت‌های محمد رضا شاه پهلوی توی امور اقتصادی زیاد شد. عالیخانی با این دخالت‌ها به شدت مخالف بود. وی متوجه شد که هویدا سیاست‌های محمد رضا شاه پهلوی رو اجرا می‌کنه و شروع کرده به قیمت گذاری و دخالت دولت تو کار اقتصاد. در نتیجه توی سال 1345 بود که دکتر عالیخانی و سمیعی برکنار شدند. 2 سال بعدش هم سال 1147 صفی اصفیا از سمت خود یعنی ریاست سازمان برنامه و بودجه کنار گذاشته شد. از اون زمان به بعد هویدا و کابینش مجری دستورای محمد رضا شاه پهلوی بود. عجب بو عطر میاد، یوفه پزی و نان شیرین سنتی شیراز شکرانه. فامیلی شکرانه هم تو شیراز معروف. این هم چشمک میزنه. اصلا نباشید وقتتون. من اجازه است فیلم بگیرم از روند چی دارید میپزید الان؟ یوخه. اصلا نباشید. یوخه با گوتک چه فرقی داره؟ شیرین تره. میپیچن یک پودر قند بهش میزنن، بعد حال دوباره قند میشه، ورزش میدن. بعد از برکناری عالیخانی رشد فزاینده تورم در کشور آغاز شد. اقتصادی که توی دهه 40 با سرعت و بدون به وجود آمدن تورم رشد میکرد، با سیاست‌گذاری‌های غلط و نگاه نادرست از مسائل اقتصادی به تورم و بیماری هلندی مبتلا شد. حالا بیماری هلندی چیه؟ یک مفهوم اقتصادی که تلاش میکنه رابطه بین بهره برداری بی‌رویه از منابع طبیعی و رکود در بخش صنعت رو توضیح بده. این مفهوم بیان میکنه که افزایش درآمد ناشی از منابع طبیعی مثل نفت میتونه اقتصاد ملی رو از حالت صنعتی بیرون بیاره. همین بیماری که هنوزم ایران دست به گریبانشه. کشورهای همسایه در دهه 40 به وضعیت اقتصادی ایران غبطه می‌خوردن، اما اقدامات نسنجیده و غیر علمی باعث شد که از سال 50 تا همین سال 1403 که هستیم رشد اقتصادی مانند دهه 40 رو تجربه نکنیم. بسیاری انقلاب 57 رو مبدأ تحول در اقتصاد ایران می‌دونن، اما بر اساس مشاهدات تاریخی میتوان گفت که سال 1147 این نقطه عطف بود که نهایتاً در سال 1148 اقتصاد ایران به مسلخ مرگ برده شد. یکی دیگه از عواملی که توی دهه 50 تورم رشد زیادی کرد، گران شدن قیمت نفت و همون بیماری هلندی بود که اقتصاد ایران دچارش شد. 4 برابر شدن قیمت نفت در انتهای سال 52 عامل مهم دیگری بود. محمد رضا شاه پهلوی به لطف این درآمد نفتی تصمیم میگیرد
تا سرمایه گذاری در پروژه های عمرانی را 2 برابر کرده و با سرعت به سمت دروازه های تمدن حرکت بکنه. اما منابع تولید داخل کشور محدود بود و اقتصاد ایران توان جذب این میزان از سرمایه گذاری رو نداشت. در نتیجه تورم افزایش پیدا میکنه و یا به عبارت دیگر موتور اقتصاد جوش میاره. محمد رضا شاه پهلوی اعتقاد داشت که افزایش قیمت‌ها ریشه اقتصادی نداره بلکه غرض‌ورزی‌های سیاسی عاملش میشه. وی برای مهار این موضوع به نیروی قهریه و انتظامی متوسل شد و نهایتاً طی 2 سال رکود تورمی در اقتصاد کشور رخ داد. خداداد فرمانفرمایان توی سال 51 چیکار میکنه؟ او که رئیس وقت سازمان برنامه بود، توی سال 1151 در کنفرانس تخت جمشید و پس از تصویب برنامه 5 ساله پنجم، ریسک‌های ناشی از تداوم سیاست انبساطی رو تشریح میکنه. اما واکنش محمد رضا شاه پهلوی این بود: اینها حمل الکی است و تئوری میبافی. اما شاه بازم هیچ توجهی نکرد. نمیخوام به این نتیجه برسیم که شاه عامل اصلی آغاز روند 50 سالی تورم در ایرانه. شاه با اینکه میهن دوست بود، اما میخواست خیلی سریع و در دوران عمر خود ایران رو به سطح اول جهان برسونه و ببینه و این عاملی شد که خود به تصمیمات کلان اقتصادی روی بیاره. و در آخر باید بگم که هر جایی که متخصص حضور نداشته باشه و تصمیم نگیره، کار به سرانجام خوبی نمیکشه، چه قبل انقلاب باشه چه بعد از انقلاب، چه با مدیران تکنوکرات باشن و چه با مدیران جهادی.